سلام دوستان، چه خبر؟ چطورید؟ ماهانم خیلی خوش اومدید به ویدیو جدید. پرنج خواستم برگردم. آقا چرا نبودم؟ اولا امتحانات شروع شده بود، بعد امتحانات حوصله‌ام سر رفت، حوصله یوتیوبم نداشتم. ولی دیگه امروز گفتم به خودم ماهان شروع کن دیگه به یوتیوب. و تازه اینقدر حوصله‌ام سر رفته بود که من ویدیو آماده داشتم ولی حال آپلود اونا هم نداشتم. ولی خب اون ساخت استیکر برای اینستاگرام رو گرفتم، یعنی یه خورده. حالا ویدیو امروز چیه؟ آقا خوش اومد به پلیلیست جدید، یعنی هکر شو. حال کرده تیزر رو کجا پلی کردم؟ حالا آقا تو این پلیلیست قرار چیکار کنیم؟ تو این پلیلیست هر چی که مربوطه به هک، بعد افزار نویسی، آموزش کاری لینوکس، بعد افزار نویسی مثلا برای کیلاگر که امروز هم کیلاگره. آقا کیلاگر چی؟ آقا ببخشید این تیکه رکورد نشده و من بیان دوباره توضیح بدم. ببینید کیلاگر کارش اینه که مثلا من میام یک کلیدی فشار میدم، مثلا ای، من ایو که فشار دادم اون میاد اون رو از 3 طریق میفرسته. من مثلا یکیش اینه که از ایمیل بفرسته که اینجا من یه این میذارم که ایمیل خیلی خوب نیست پس رد میشه. یکی اینه که اگر مثلا آشنایه بیاد داخل یه فایل تکست ذخیره بشه. اینو تا یه حدی تایید میکنم. و اینکه سومیش چیه؟ اینکه بیاد و اونو بفرسته به تلگرام شما که تلگرام بهترینش تلگرامه و من به عنوان تمرین تلگرام رو به شما میدم. دمتون گرم. خداحافظ. یعنی خداحافظ که نه، ادامه ویدیو رو ببینید. که الان داریم نمایش صحبت میکنیم که من رو ورد دارم شدم راج. حالا بریم با هم شروع کنیم. راستی این اولین پروژه که من توش از استک فور لاور استفاده کردم. هم کنید اولین کار اینه که ما باید ببینیم مثلا چه کلیدی فشارده شده، اگر البته اینجا کار بده. میدونم گفتم اینترنت ضعیفه. حالا من یه خود تحقیق کردم و 2 تا روش به دست آوردم. یک، اینکه بفهمیم چه کلیدی رو ما فشار دادیم. 2، چه زمانی برنامه اجرا شده. این خیلی مهمه. مثلا شما همه اینا رو توی فایل تکست بزرگ میذاره، مثلا 3 روز کیلاگره اجرا شده. خب میگه که من تو تایم 2022 این ماه این روز اجرا شدم و میگه که زمانی که شما میری پشت سیستم هنوز کیلاگره باز باشه. شما یه ساعت رو نگاه میکنی میگه اوکی، پس اینقدر بعد اینکه رفتی اون کیلاگر رو دیدی که فایل تکست رو دیدی که چقدر اجرا شده، میگی به 3 روز برای من کیلاگری کرده. بریم آن کدو بنویس. خب من کد اینجا نوشتم توی فایل به نام هکران، ولی ما اینجا از اینجا که کدمون خیلی طولانی اینجا خیلی وقت ویدیو نره بالا، یعنی من کد رو کپی میکنم ولی شما حتما بنویسید. خب نکنید ما بعد یک کتابخونی نصب کنیم به نام کیبورد، اسمش کیبورده. خب پس بعد چجوری کیبورد رو نصب کنیم؟ میرید تو CMD تون، تو جایی که کداتون می‌نویسید پیپ اینستال کیبورد. دقت کنید اگر تو لینوکسید، تو مکید بنویسید پیپ 3. پیپ هم باید نصب باشه. اگه تو ویندوزید که کامل نصبه، در صورتی که تو موقع نصب پایتون تیکه ادپت رو زده باشید. خب ما کمی صبر می‌نماییم تا نصب بشه. من عقب نصب کردم، الان من کنترل C زدم و اگر دستورش اشتباه زده باشم خب حتما دستور درست رو براتون تو دیسکریپشن میذارم. خب حالا بریم با هم کد رو بنویسیم. بعد که کیبورد رو نصب کردیم نکنید اول باید بریم و ایمپورت های لازم رو انجام بدیم. بذارید من بیام این اسکرین رکوردر رو باز کنم، تصویرم رو قطع کنم، میخوره مموری و اینا کارشون بهتر بشه. اینجا تصویرمون رو
کم دیگه ور. خب اول بعد ایمپورت کنیم کیبورد رو و بعد دیتا این تایم رو ایمپورت کنیم و بعد تایم شروع این کد رو می نویسیم. حالا برای کسی که الان میگن نفهمیدیم چرا کپی کردیم، اومدیم کیبورد رو ایمپورت کردیم، بعد گفتیم دیتا از کتابخونه دیتا تایم قابلیت دیتا تایم رو بیار، بعد گفتیم ایمپورت تایم یعنی کتابخونه تایم رو بیار. حالا ما باید بیاریم اینجا اون فایلی که میخوایم همین اطلاعاتی که در مورد همین فایل کیلاگرمون رو اینجا بذاریم. من اینو کپی میکنم، ولی خب من این اسم این فایل رو تغییر دادم، زدم کیلاگر.txt. برای همین این بار میزنم کیلاگر میگم .txt باز کن از فقط A. دیگه پایتون بلد باشید میدونید چیه. اسم اینم بذاریم برای میام اینجا. حالا باید بیایم ببینیم که تو چه زمانی اون اجرا کردیم. پس میگیم استارت پروسس کی بوده، اونو میگیم. حالا بیایم بگیم استارت پروسس کی بوده. چه کدی نوشتیم؟ گفتیم آقا بیایم متغیری بسازیم به نام استارت پروسس است، یعنی چه زمانی چه زمانی این پروسه اجرا شده. اونو میگیم استریم کن دیتا تایم ناو. الان ساعت چنده؟ دقیقه چند؟ ببینید این میاد سال، ماه، روز، دقیقه، ثانیه، میلی ثانیه رو برای شما میگیره. در این حد خفنه. حالا میگیم برو داخل اون چی بنویس، همچین متن بنویس. حالا توضیح میدم کارش چیه. میگیم آقا برو آداد رایت. حتی دیگه اسمش آ نیست، اسمش رایت کی. میگیم رایت کی، میگم به رایت کی بیا چیکار کن. میگه بله. میگم داداش بیا که برای من بنویس. میگه چی بنویسم؟ تو فایل کیلاگر. میگم بیا اف استرینگ اینجا میگم میخوام اف استرینگ هم بزنم. میگه اوکی. میگم آقا متن من باید اینتر بزنم، پس تریپل کن بزنم. اونم میگه باشه. میگم حالا بنویس تیس کیلاگر استارت این. میگم استارت پروسس رو بهش نشون بده و یه دونه بزن. حالا شما میتونید اطلاعات بیشتری در مورد استارت شدن بگید. حالا میریم اینجا چیکار میکنیم؟ میگیم کی بیا و بخون. سپون اول اینجا میگم آقا شروع کن. میگه اوکی من وارد شروع کردم. میگم ببین بیا یک متغیری بساز به نام کی رو چی قرار بده. خب آقا ببخشید ما یک کات زدیم. خب برای میگم بیا کی رو مساوی کن با کیبورد دات رید کی، یعنی چه کلیدی رو فشار دادیم. چه زمانی اجرا میشه؟ زمانی که من اومدم به یک کلیدی رو زدم. حالا میگم بیا برو داخل اون فایل تکستی رو بنویس. دقیقا توی تلگرام رایت کی. چی میگم آقا اینو برو داخل اون فایل تکست بنویس و اینتر بزن. حالا این تایم اسلیپ چیه؟ ببینید من تو زمانی که داشتم این کدو می نوشتم فهمیدم شما زمانی که اسپیس میزنی این برنامه خیلی سریع میاد دوباره چک میکنه و خب این 1 ثانیه تمام ساعت طول میکشه که ما اسپیسمون رو بزنیم. این اصلا از میلی ثانیه سریعتر میره. میگه که سریع تو هر میلی ثانیه چک میکنه که من اسپیس زدم، پس اینجوری میگه 2 بار اسپیس رو حساب میکنه. پس میگه که انقدر صبر کن که بتونی بیای و اون متن رو برای ما بگی. اگه اینجوری نباشه من 1 بزنم 2 بار 1 مینویسه. من بنویسم سلام اینجوری مینویسه. حالا اینجوری که میگه چرا داره فاصله میده به خاطر اینکه این بار اینتر میکنه. و نکنید اینجوری شما دوست داری کیلاگرت کار کنه
یا اینجوری. همه اینجوری انتخاب میکنن، اینجوری، نه اینکه بیاد اینجوری، نه اینجوری. حالا بریم با هموش. پس اینجا من اومدم خودمونم دیباگ کردم. حالا شده 18 خط آنجا اسپیس و همین سالی که تو 13 خط اینو نوشتیم. من ریکورده رو باز کنم. خب حالا بریم با هم اجراش کنیم. کدمون رو سیو میکنیم. این کد هم باید سیو. بخشید من کد زدم، یه کاری داشتم با من. خب حالا برمیگردیم تو کدمون. بریم با هم کد رو اجرا کنیم. بگیم پایتون کیلاگر.py. این دیگه رو زدم. الان این اجرا شده. من ویندوز آر میزنم. ببخشید ویندوز اف هم زدم. یک رو تایپ میکنم، می‌نویسم سلام شیخ آبا. من می‌نویسم بود هشت. خب ببینید حالا شما مثلا اینا میگی این هر وقت تو میخواستی رمز کارتی چیزی برای کسی بفرستی اینو اجرا کن. این یه کاری میکنه که احتمال هک تو صفر بشه. دقیقاً برعکسشه. احتمال هک تو رو به 100 میرسونه. خیلی چیز باحالیه. حالا بریم با هم. شما میای اینجا میگی برای ببندم کارتو فرستادم. میای پشت سیستمش میگیم استارت کیلاگر. نکنید میگه که اون داخل این تایم استارت شده توی ماه دوم روز سوم. اینجوری میگه که لفت ویندو رو زده. خب اومده آر رو زده به خاطر اینکه ما ویندوز رو زدیم. بعدی دو بار نوشته یک. حالا ببینید همون مشکل که من بهتون گفتم بچه‌ها این ممکنه دو بار بنویسه. همین مشکل اینجا پیش اومده. نکنید آر نکنید اینجا نفهمیدم کلا چی نوشتم. ولی بعد این مشکل رو حل کنیم. بعد چجوری مشکل رو حل کنیم؟ این تایم رو شما میخواد بزن بالاتر، مثلا بزن 17. اینو که بزنی حالا برو دوباره کیلاگر رو اجرا کن. سلام من میام سرچ ویندوز میسم سلام ماهان and hello world. خب من این متن رو می‌نویسم دیگه، کیلوگرام می‌بندم. حالا بهتون گفتم که استارت تایم نکنید. من فایل کیلوگرام نمی‌کنم. این مال قبلیه. ما تو دقیقه 17 اینو اجرا نکردیم. الان دقیقه 17 نیست، دقیقه 48. بخشید ساعت 17. میام این پایین نکنید. دوباره گفته دوباره استارت شده. تو این زمان میگه که نوشته ببینید ای رو پاک شده، اسپیس خورده. بالا ببینید نکنید هلو ورد ای نیست، یعنی خب 17 باز زیاده. من چیزی که به شما پیشنهاد میکنم یک میلی ثانیه. چرا 1 میلی ثانیه رو ماهان به شما پیشنهاد میده؟ یعنی خودم من اجرا کنم. نه مثلا اینجا خود فایل کیلاگر میگم سلام داداش اینتر. من اینو پاک میکنم، میبندم، حتی عددم میزنم، کنترل میکنم، این فایل کیلاگر رو میبندم. اساسی هر چی توش بود نوشتم الو سیو نکن. حالا میگم حالا به کیلاگر.txt رو باز کن. نکنید میگه که من رفتم اون استارت کردم در این تایم. ببینید داخل این تایم نکنید اسپیس
دادا نه همچون چیزی نوشتم. اینتر دیلیت یک. خب ببینید الان یه سری مشکلات پیش میاد. من خیلی سریع نوشتم. ببینید الان شما اگر میخوای رمز کارت رو بدزدی باید خیلی دقت کنی. مثلا اگه میخوای رمز کارت رفیقتو بدزدی که اصلا این کارو نکنید. همه روز دیگر روز کنید. بگو آروم تایپ کن، چون هر فاصله ای که اگر تون تایپ کنید ممکنه هک شی. اون که در مورد هک و اینا خیلی چیزی نمیدونم، همینجوری می‌نویسیم. یعنی فرض کنید رفیقت اون ور دنیاست، شما تو ایرانی. اون داره خودش اصلا داره هک میکنه اونم. تو هم داری می‌بینی داره به چه کدایی داره می‌نویسه. حالا ما این تایم اسلیپ رو برمی‌داریم، می‌خوایم سریع بنویسیم. ولی به نظر من خیلی ساده‌ای و خفنیه. بریم کیلاگر اجرا کنیم. مثلا سلام داداش چه زدم. الان بریم با هم ببینیم چه جوری مزرعه شده. start data date end رو بکن start key کیلاگر دات تکست نکنید. من سلام داداش رو چرا این نمیتونه یه سلام داداش بگیره؟ با ای قهره یا من اشتباه میکنم؟ بذار من این اجرا کنم. S-L-A-M حالا این رو ببند. الان میبندی بیرون. استارت کیلاگر دات تکست رو اجرا کن. تایم جدید S-L-L-A-M کنترل سی. خب نکنید الان دیگه من خودتون میتونید برید و این کاراتون رو انجام دیگه. دیباگ رو شما با خودتون میذارم، ولی خب دیگه ما درست نوشتیم. شما میتونید اینو سفید بذارید بسته که صورت تایپ خودتون دارید که اگه دوستون چه کار کنید تمام کنید که ویدیو برید تا ویدیو بعدی. خداحافظ. گود بای. Astro, no. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion.